بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان گرامی قدر، ماه شریف رمضان ما و شما را پدرود گفت. این مهمان خدا ما و شما را پدرود گفت و از درگاه الله سبحانه و تعالی دعا میکنیم، مسئلت میکنیم که الله طاعت و عبادت و روزه و نماز و تمام سعی و کوشش ما و شما را به درگاه خود پذیرفته قبول کرده باشد. و البته بنده مؤمن حقیقی نه تنها در ماه شریف رمضان، بعد ماه شریف رمضان هم و طول سال همیشه بر طاعت و عبادت پروردگار استوار می ایستد و همیشه با یاد خداوند مشغول است. و چنانه که ابوبکر صدیق رضی الله عنه بعد وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند: من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات و من کان یعبد الله فإن الله حی لا یموت. یعنی کسی اگر محمد صلی الله علیه و سلم را، پیامبر را عبادت میکرد، پیامبر صلی الله علیه و سلم همچون دیگر انسان ها، همچون یک بشر میمیرند، وفات کردند. اما کسی الله یگانه را عبادت میکند، الله همیشه زنده است. و یکی از سنت های پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد از ماه شریف رمضان 6 روز از ماه شوال روزه گرفتن است. چنانه که پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک خود که امام مسلم از ابو ایوب انصاری روایت کرده اند فرموده اند: من صام رمضان ثم اتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر كله. یعنی کسی اگر ماه شریف رمضان را روزه بگیرد، سپس 6 روز از ماه شعبان روزه بگیرد، گویا تمام سال را روزه گرفته است. یعنی اجر و ثواب و پاداش یک سالین روزه را الله سبحانه و تعالی از فضل خودش برای این بنده نوشته می‌گرداند. و چنانه که معلوم است الحسنة بعشر امثالها، یک حسنه، یک کار ثواب به مانند 10 ثواب نوشته می‌گرداند الله سبحانه و تعالی. و علما قیاس کرده گفتند ماه شریف رمضان گویا 300 روز است، هر یک روزش به 10 برابر است و 6 روز ماه شعبان به 60 روز می شود. 360 روز خداوند برای ما و شما ثواب یک سالینه روزه را نوشته می‌گرداند. و علما به چگونه روزه گرفتن این 6 گانه را، 6 روز شوال را 3 نظر دارند، 3 رأی هست. یکمین قول این قوله که بعد از روز عید فطر پای در پای 6 روز روزه گرفتن سنت است میگویند. یعنی بعد اولین روز عید ما میتوانیم الکی روزه 6 گانه را شروع کنیم. بعضی ها گمان میکنند که عید فطر 3 روز است. نه، عید فطر 3 روز نیست. عید قربان را 3 روز جشن میگیریم، اما عید فطر 1 روز است. بعد روز عید ما میتوانیم الکی پای در پای 6 روز ماه شوال را، 6 گانه را بگیریم. قول دوم این است که فرق ندارد بعد عید فطر پای در پای میگیری یا طول 1 ماه ماه شوال میتوانی روزه 6 گانه را. میشود که روز دوشنبه و پنجشنبه گیری با نیت هم روز دوشنبه و پنجشنبه و هم با نیت 6 روز شوال تا آخر ماه انسان اگر دارد انشاءالله قبول می شود. قول سوم این است که نباید که بعد عید فطر پای در پای یک باره 6 روز روزه گیری. بعضی انسان ها قضایی دارند، اول باید قضاگی را روزه گیرند، بعد مثلا 3 روز ایام 20 هست، روز 13 و 14 و 15 ماه شوال سنتی رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیامبر صلی الله علیه و سلم هر ماه مابین ماه را روزه میگرفتند. 3 روز 3 روز آن را روزه میگیری، پیش از آن 3 روز میشود 6 روز، یا اینکه 3 روز همون 14 و 13 و 14 و 15 روزه میگیری، بعد آن 3 روز اگر گیری میشود 6 روز. خب سوال میباید که انسان هایی که قضاگی دارند، زن ها مثلا بعضا قضا میکنند
به سبب ها و عذرهای شرعی، یا بعضا بیمار می شود بعضی انسان ها با عذر بیماری یا مسافر، آنها می توانند آیا با نیت هم قضایی و هم نیت 6 روزه روزه گیرند. البته این در باب فقه این را تشریک می گویند، یعنی در یک عمل یک چند نیت کردن، این را می گویند که عالما جایز نیست. قضاگی خودش یک عمل است و این باز یک عبادت الهیده مخصوص است و نمی توان که هم قضاگی را نیت کند و هم 6 روزه شوال را. اول اگر انسان قضایی داشته باشد قضاگیش را نیت میکند میدارد، سپس ما میتوانیم 6 روز شوال را نیت کنیم و روزه بگیریم. و در حکمت های این 6 روزه شوال علما یک چند حکمت هایش را ذکر کردند. یکی از همونها چنانه که گفتیم اجر و ثواب یک سالینه روزه نوشته می شود و همچنین باز یکی از حکمت هاش این 6 روزه به مانند انسان وقتی نماز فرضی می خواند، پیش از نماز سنت است، بعد از نماز سنت های راتبه است. این هم می گویند همچون سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است که بعد داشتن 30 روز روزه فرضی 6 روز ما روزه سنتی می گیریم و هر کمبودی و نقصانی که طول یک ماه در روزه ما و شما شده بود همانها را جبران میکند، همانها را میپوشاند و کمبودی های روزه ماه شریف رمضان را پوره میگرداند. این هم یکی از حکمت های این 6 روزه، روزه 6 روزه. و همچنین یکی از حکمتاش این است که انسان باید شکرگزار نعمت باشد. الله سبحانه و تعالی ما و شما را به یک ماه روزه داشتن ماه شریف رمضان مشرف گردانید. ما و شما باید که شکرانه کنیم و همچنین شکرانه شاه جایزه پروردگار را کنیم و چنانه که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند روزدار روز عید فطر خوشحال می شود، الله سبحانه و تعالی اجر و پاداش می دهد و گناهانش مغفرت می شود. باید ما این شاه جایزه را شکرانه کرده باید چیکار کنیم؟ باز با یک طاعت دیگر شکرانه پروردگار کنیم و همچنین دلالت قبول شدن طاعت ما و شما میکند طول یک ماه. زیرا اینکه بنده مؤمن از کجا میفهمد که عبادتش روزهش قبول شده است؟ یکی از نشانه های قبول طاعت این موفق شدن بعد از طاعت به طاعت دیگر. اگر ما و شما بعد از ماه شریف رمضان روزه 6 روزه را داریم، این دلالت میکند اینکه طاعت ما و شما، روزه ما و شما انشاءالله به درگاه الله قبول شده است. و یکی از نشانه های قبول نشدن عمل این است که انسان بعد از یک کار نیک انجام دادنش نعوذ بالله کار بد انجام میدهد. الله پناه دهد. برای همین یکی از حکمت هاش این چی بوده است؟ این نشانه قبول طاعت و روزه و نماز ما و شما. و الله سبحانه و تعالی را دعا کنیم که الله طاعت و عبادت ها و تمام سعی و تلاش های ما و شما را به درگاه بی‌نیاز خود قبول بفرماید و ما و شما را بر طاعت خود استوار گرداند. الله سبحانه و تعالی یار و مددگار و نگهبان شما باشد.